امروز میخوام روشی از بازاریابی CPA مارکتینگ رو به شما یاد بدم که میتونید از محتوای دیگران استفاده کنید و با ترافیک رایگان کسب درآمد داشته باشید. پس تا انتهای ویدیو با دقت با من همراه باشید. سلام، خوش اومدید به این آموزش. قدم به قدم آموزش رو با هم دنبال میکنیم. در قدم اول شما باید وارد سایت CPA Grip بشید و یک اکانت اونجا بر خودتون درست کنید. اگر اکانت درست نکردید که حتما باید اکانت درست کنید و اگر هم که اکانت درست کردید لاگین میکنید در قسمت داشبورد خودتون. دوستان این که تازه همین الان اولین ویدیوی CPA هستش که میبینن، CPA دقیقا مثل افیلیت مارکتینگ با این تفاوت که بیزنس پلن CPA به این ترتیب هست، شما لازم نیست چیزی رو بفروشید. اگر مخاطبینتون به عنوان مثلا یک فرمی رو پر بکنن به شما پول پرداخت میشه. آموزش قدم به قدم رو میتونید در انتهای این ویدیو که من لینکش رو گذاشتم یا در قسمت کامنت ها پین کردم میتونید قدم به قدم آموزش CPA رو دنبال کنید. بر ترتیب وارد قسمت مای آفر میشید. اینجا شما باید کشوری که میخواید پیشنهاداتش رو انتخاب کنید و بازاریابی روش انجام بدید رو انتخاب کنید. من تو این آموزش به عنوان مثال آمریکا رو انتخاب میکنم، ولی شما برای اینکه میخواید کار بکنید بهتون پیشنهاد میکنم از کشورهای مانند فرانسه، آلمان، ایتالیا، برزیل یا کشورهای دیگه استفاده کنید. دلیلش این هستش که آمریکا در حال حاضر اشباع شده و ممکنه که درآمد شما رو خیلی افزایش نده. در اینجا بعد از اینکه کشور آمریکا رو انتخاب کردم میام و یک آفر رو اینجا انتخاب میکنم. مثلا دسترسی به کمک اجاره ها هستش. کسایی که دنبال اجاره هستن و قیمت های اجاره هستن که بسیاری از مردم میتونه این آفر و پیشنهاد خیلی خوبی باشه. بخاطر اینکه نیاز مبرم مردم در سراسر دنیا ممکنه همین آفرها باشن. بنابراین شما آفرهایی رو پیدا کنید که نیاز مردم رو برطرف میکنن که باعث میشه که کلیک خور اون پیشنهاد بالا بره. بعد از اینکه این آفر رو شما انتخاب کردید و هر آفری رو انتخاب کردید، یک پنجره مثل این باز میشه. شما عنوان رو میتونید انتخاب بکنید، لینک در واقع همون لینک افیلیتتون رو میتونید اینجا انتخاب بکنید و در قسمت نوتپدتون ذخیره کنید و برای هر ایمیلی که مخاطبتون ارسال میکنه این سایت به شما $1.37 پرداخت میکنه و شما میتونید درآمد داشته باشید. حالا در این قسمت میخواییم که تبلیغ خودمون رو آماده بکنیم. ما اینجا از سایت write.ly استفاده میکنیم. اینجا سایتی هستش که میاد و به شما یک صفحه حالا کال تو اکشن میده. کال تو اکشن چیه؟ یعنی این که وقتی که مثلا یک مخاطبی داره یک صفحه رو میخونه، میاد روی لینک کلیک میکنه و به میاد مثلا کال تو اکشن، اقدام به عمل میشه. و کاری که این سایت میکنه دقیقا همینه. یک صفحه رو درست میکنه که مثلا به صورت پاپ آپ یا به صورت یک پنجره روی اون سایت اصلی باز میشه. مثلا اگر شما دارید یک سایتی رو نگاه میکنید، ممکنه که یک پنجره‌ای به صورت کوچیک، حالا به صورت مربع یا مستطیل، یک دفعه رو صفحه باز بشه بعد چند ثانیه و توجه شما رو جلب بکنه. مثلا ممکنه خرید یک پوشاکی باشه، خرید یک لباسی باشه، یا اینکه حالا کلاً یک پیشنهاد خیلی جذابی باشه و شما رو اون کلیک بکنید. رو تمام سایت ها هم هست. اما در اینجا شما بعد از اینکه ثبت نام کردید یک دوره آزمایشی رایگان رو به شما اینجا میده که بعد از اینکه این دوره آزمایشی تموم شد، شما فقط توی یک دونه اکانتتون میتونید اینجا کار کنید. یعنی فقط یک دونه اکانتتون مثل رایگان میتونه اینجا کار کنه. بعد شما باید در واقع اینجا کاری که بکنید سرویس پولیش رو تهیه بکنید. بنابراین ما الان اینجا فعلا سرویس پولی رو نیاز نداریم و با همون یک اکانت می‌خوایم کارمون رو انجام بدیم. بعد از اینکه ثبت نام کردید یا اینکه با یکی از این اکانت ها مثلا فیسبوک وارد اینجا شدید، روی create new ad در اینجا کلیک میکنیم و در اینجا باید یک نام انتخاب کنید. این نام رو فقط شما میبینید. مثلا من اینجا USA 12 رو اینجا انتخاب میکنم که نام دامنه رو با اینجا بزنیم و اینجا از یکی از این دوتا لینک رو انتخاب میکنیم و اد رو میزنیم. حالا در اینجا ما باید تبلیغ خودمون رو ایجاد بکنیم. در اینجا ما تکست رو انتخاب میکنیم، یعنی تکست رو گزینش رو میزنیم. در قسمت بعدی
شو افتر 6 ثانیه رو انتخاب کنیم، یعنی بعد از 6 ثانیه یک پنجره پاپ آپ بیاد اینجا باز بشه، یک پنجره بیاد باز بشه. و در قسمت پریست به صورت دیفالت رو کاستوم قرار داره و ما اصلا این رو در واقع عوضش نمی کنیم. در قسمت پروفایل نیم شما نام نمای سفارش خودتون رو انتخاب میکنید که مثلا حالا من اینجا get help paying your rent رو گذاشته، مثلا چیزی شبیه به این. در قسمت پروفایل URL شما باید لینک افیلیت خودتون یا اون لینک CPA گروپ خودتون رو اینجا قرار بدید. بنابراین از قبل این رو آماده کردیم و اینجا قرار میگم. در قسمت پروفایل پیکچر شما باید یک عکسی بنابر موضوع این موضوع که دارید اینجا تبلیغش و صفحه تبلیغتون رو میسازید باید بذارید. خب من راجب ریل استیت دارم یک موضوع میذارم. شما میتونید از سایت آنسپلش عکسای خیلی خوبی رو تهیه کنید، یا پیکسابا یا پیکسل فرقی نمیکنه. ریل استیت ایجنت رو من انتخاب میکنم، آژانس حالا مشاوره املاک، بر صورت یک عکس انتخاب میکنم و در اینجا میذارم. اما در این قسمت یعنی ساوند تو پلی میتونید یک صدا اضافه کنید. مثلا من این صدا رو انتخاب کردم. در قسمت باتوم تکس یک متن رو باید برای دکمه خودتون انتخاب کنید که من اینجا اکسس ناو رو اینجا قرار میدم. در این قسمت یعنی باتوم لینک دوباره مجدداً شما باید لینک سی پی ای یا همون لینک افیلیت خودتون رو قرار بدید. در قسمت لوگو لینک نیازی به این قسمت ندارم و در قسمت لوگو تکس هم کلن این رو من حذفش میکنم. اما شما میتونید این لوگو که اینجا هست رو کلن عوض بکنید و یا اینکه کلن اصلا بذارید بمونه. بنابراین این در واقع دان رو میزنم و بنابراین کار ما اینجا تموم شد. اما در این قسمت باید بریم ما یک مقاله پیدا بکنیم و شما میتونید به راحتی با جستجو روی گوگل و هر موتور جستجوی دیگه بیاید یک مقاله پیدا بکنید. خب مثلا ما اینجا میذاریم رنتال ادوایس. شما باید یک مقاله رو پیدا بکنید که بسیار بسیار با کیفیت باشه. باید مقاله رو باز بکنید، بررسی بکنید که ببینید آیا واقعا این مقاله با کیفیته؟ آیا واقعا میتونه به درد مخاطبین بخوره؟ بر صورت مثلا ما یک مقاله رو اینجا پیدا میکنیم و کاری که میکنیم آدرس این لینک رو میاییم کجا میذاریم؟ میاییم تو همین سایتی که ما الان یک صفحه call to action درست کردیم اینجا قرار میدیم، یعنی place your ad on any link اینجا قرار میدیم و در واقع لینک اونو اینجا پیست میکنیم، میچسبونیم، اوکی میکنیم و الان لینک ما در اینجا آماده هستش. یعنی اینکه لینکمون رو الان ما اینجا درست کردیم، لینکمون کاملا آماده است. حالا ما باید روی لینکمون یک ترافیک ایجاد بکنیم. اتفاقی که میفته بعد از اینکه این لینک رو شما به هر کی بدید و یا روی سوشال مدیا بیاید روی این ترافیک ایجاد بکنید، مقاله براش باز میشه. یعنی مقاله براش باز میشه و بعد 6 ثانیه اون آفر شما که در واقع تشکیل شده از پیشنهاد سی پی ای شما از اون بالا به صورت یک پاپ آپ به نمایش در میاد. کار بعدی ما این هستش که میتونیم وارد فیسبوک بشیم و اونجا از گروه های مختلف بیایم روی لینک خودمون ترافیک ایجاد بکنیم. هم از طریق فیسبوک میتونیم این کار رو انجام بدیم و هم از طریق روش های دیگه مانند حالا کوئرا که حالا پرسش و پاسخ هست که یک منبع بسیار بسیار خوبی هست برای ایجاد ترافیک و یا میتونیم از طریق توییتر هم عمل بکنید. به هر حال این دست خودتون هست، حتی از طریق پینترست هم شما میتونید ترافیک خیلی خوبی روی لینکاتون بیارید. شما میتونید ویدیوهای قبلی سی پی ای گریپ و روش‌های ایجاد ترافیک روی لینک‌ها رو مشاهده بکنید تا یک ترافیک بسیار بسیار خوبی روی این مقالتون بیارید.